به اولین قسمت از خاطر انگیزترین تغییرات کلش آف کلنز خیلی خوش اومدین. توی این سری از ویدیوها قراره که تک تک خاطراتمون زنده بشه و تمام لحظات خوشی که با این بازی داشتیم رو مرور کنیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. همونطور که میدونید قبلا میتونستیم بمب‌ها و تله‌های فنری و یک سری از ساختمون‌ها رو تعمیر کنیم. اما آیا صداهایی که موقع تعمیر اونها شنیده میشد رو یادتونه؟ مثل صدای اینفرنو، ایکسبو، ایگل و بمب‌های هوایی. و ای کاش که میشد هنوز هم اونها رو به صورت دستی تعمیر کنیم تا اون صداها رو دوباره بشنویم. مورد بعدی برمیگرده به زمانی که بیلدر از دهکده رفته بود و نیروها کار ساخت و ساز رو انجام میدادن. توی یکی از انیمیشن های کلش آف کلنز بیلدر به خاطر اینکه مدام ساختمون ها رو تعمیر میکرد و نیروهای دهکده بدون توجه به زحمت های اون دوباره تخریبشون میکردن، کوله بار خودش رو جمع میکنه و از دهکده میره. و برای این مدتی شما بیلدر نداشتید و نیروهای مختلف مثل جاینت و ویچ کار ساخت و ساز رو انجام میدادن و در نهایت اونو بیلدر رو پیدا کردن و دوباره به دهکده برگردوندن و بازی به حالت طبیعی خودش برگشت. احتمالاً وبسایت و برنامه‌های چیدمان مپ رو یادتونه. قبلا که قابلیت کپی چیدمان وجود نداشت، این وبسایت‌ها خیلی محبوب بودن و همه ازشون استفاده می‌کردن، ولی بعدها محبوبیتشون رو از دست دادن و ناپدید شدن. یادتون میاد قبلا زمانی که 4 پادگان وجود داشت، اول یکی از پادگان‌ها رو مکس می‌کردیم تا بتونیم همه نیروها رو داشته باشیم و زمانی که می‌خواستیم بالاترین لول پادگان رو ارتقا بدیم، نیروهایی که قبلا باز کرده بودیم از دسترس خارج می‌شدن و نمیتونستید ازشون استفاده کنید مگه اینکه با یکی دیگه از پادگان‌ها اون نیروها رو باز کرده باشید. و با ارتقای بقیه پادگان‌ها زمان ارتقای نیروها کاهش پیدا می‌کرد. قبلا باید هر پادگان رو به صورت جدا آموزش میدادید تا اینکه توی آپدیت سال 2016 همه پادگان‌ها توی یک صفحه ظاهر شدن. اگه مدت زیادی کلش آف کلنز بازی نکردید، از شنیدن این مورد تعجب می‌کنید. قبلا باید برای ساخت نیروها، اسپلا و ماشین‌ها هزینه می‌کردید. درسته مدت زیادی که ساخت نیروها رایگان شده و بابتش هزینه‌ای پرداخت نمی‌کنید، ولی قبلا باید بخش زیادی از غنیمت اتک رو صرف آموزش مجدد می‌کردید که واقعاً جمع کردن غنیمت توی اون زمان دشوار بود. احتمالاً مورد قبلی رو همتون یادتونه، ولی یادتون میاد قبل از اینکه اسپلا با اکسیر ساخته بشن به گلد نیاز داشتن و جالبه که اسپل رد 2 فضا اشغال می‌کرد و اندازه‌ای بزرگتری داشت. و در نهایت بد نیست که بدونید اسپل ها توی معرفی بازی اصلا وجود نداشتن. موانع تزیینی که توی فروشگاه هستن قبلا صدای متفاوتی داشتن و بعدها به این صدا تغییر کرد. پرچم اکثر کشورها هم قبلا توی بازی وجود داشتن که بعدها به دلیل یک سری از مشکلات از بازی حذف شدن. توی سال 2015 یه دهکده پیدا شده بود که توجه تعداد زیادی از پلیرها رو به خودش جلب کرده بود. ساختمون و دیوارهای اضافی، سنگ‌ها و موانع عجیب و غریب و مهمتر از همه نداشتن کلن کسل با وجود اینکه توی کلن بود باعث شده بود که محبوبیت زیادی پیدا کنه. اسپل سم قبلا دارای انیمیشن و صدای جذابی بود که متاسفانه بعدها تغییر کرد. و جالبه که قبلا نیروها از اسپل سم خارج نمی‌شدن و داخل اون میموندن. و مورد آخر، وقتی که وار لیگ برای اولین بار توی سال 2018 به بازی اضافه شد، هیچ محدودیتی برای خرید چکش وجود نداشت و شما میتونستید پس از استفاده از چکش فوراً چکش دیگه‌ای دریافت کنید که بعدها یک محدودیت به اون اضافه شد و الان برای دریافت مجدد باید 7 روز صبر کنید. اگه موارد دیگه‌ای هستن که بهشون اشاره نکردیم توی کامنت‌ها بنویسید. لایک این ویدیو یادتون نره. 2 تا از جذاب‌ترین ویدیوهای چنل رو اینجا براتون قرار میدم، میتونید به عنوان ویدیوی بعدی تماشا کنید.